از چت جی پی تی استفاده نکن اگر این بخشو بلد نیستی. میدونستی میتونی چت جی پی تی رو دقیقاً مطابق با چیزی که تو نیاز داری شخصی سازی کنی؟ تو این ویدیو قراره راجع به یکی از امکانات خفن چت جی پی تی صحبت کنیم و جزئیات این امکانات رو بهتون توضیح بدیم. سلام، من محمدم و اینجا قراره با هم دیگه کلی چیز جدید یاد بگیریم. این قسمت چهارم سری آموزش‌های 0 تا 100 چت جی پی تی و قراره راجع به بخش کاستومایز چت جی پی تی صحبت کنیم. بخش کاستومایز چت جی پی تی برای این ساخته شده که شما بتونید چتتون رو شخصی سازی کنید، یعنی اینکه بتونید به هوش مصنوعی بگید شما دقیقاً چه مدل چتی نیاز دارید، یا حتی خودتون و کسب و کارتون رو معرفی کنید تا از این به بعد دیگه تمام پاسخ‌ها رو بر اساس این صحبت سفارشی سازی کنه. مستقیم بریم سراغ اصل مطلب. فقط یه نکته کوچیک اینجا بگم، اگر سه قسمت قبلی رو ندیدین لینکشو میذارم اینجا، پلیلیستشو برید ببینید. 0 تا 100 چت جی پی تی رو اونجا آموزش دادم. الان قسمت چهارمی. بخش کاستومایز چت جی پی تی دو تا فیلد داره. یه دونه فیلدش میگه شما خودتون رو معرفی کنید و یکی از فیلداش میگه که شما چی نیاز دارید، یا بهتره بگیم چه مدل خروجی نیاز دارید. حالا این بخش کاستومایز چت جی پی تی کجا هست؟ وارد اکانت چت جی پی تی تون بشید. این بالا سمت راست روی پروفایلتون که کلیک کنید بخش کاستومایز چت جی پی تی رو اینجا میتونید ببینید. این گزینه رو که انتخاب کنید اینجا بهتون یه پیغام میده که خب اینو اوکی بزنید و حالا اینجا دو تا بخش دارید. بخش اول میگه شما دوست دارید چت جی پی تی از خودتون چیا رو بدونه و بخش دوم هم میگه دوست دارید چطوری بهتون پاسخ بده. جهت اینکه کاربرد این دو تا بخشش رو بتونید دقیق‌تر بفهمید من براتون تک به تک مثال میزنم در زمینه‌های مختلف که دقیقاً بدونید کاربردش چیه. بخش اول که قرار راجع به خودتون صحبت کنید، میتونید راجع به شغلتون صحبت کنید، اسمتون رو بگید، محل زندگیتون، زبانی که صحبت میکنید و از این قبیل موارد که اگر احساس میکنید نیاز اینا رو چت جی پی تی بدونه تا پاسخ منطقی تری بهتون بده، میتونید این بخش رو پر کنید. مثال دقیق تری بزنم، مثلا من یوتیوبرم، میخوام ایده بگیرم، یه بار اینجا میام براش توضیح میدم که من یوتیوبرم، چنلم اینه، دارم راجع به خودم توضیح میدم، میگم این چنل رو دارم، موضوعش اینجوریه و الی آخر. با این کارم به چت جی پی تی فهموندم که من تو چه زمینه‌ای دارم کار میکنم و از این به بعد هر چی پاسخ میده پس زمینه ذهنش اینو داره که من یوتیوبر و بر اساس این بهم پاسخ میده. مثلا شما اگر معلمید یا درس خاصی رو تدریس میکنید میتونید بگید من معلمم و اینجا مثلا درس ریاضی رو تدریس میکنم. حالا اگر سوالای تخصصی ازش بپرسین پس زمینه ذهنش داره که شما معلمید و بر اساس اون میاد بهتون پاسخ میده. و بخش دوم منظورش چیه؟ بخش دوم میگه شما چه مدل خروجی نیاز دارید. یه مشکلی که خیلی از کسایی که با چت جی پی تی دارن تازه کار میکنن اینه که هر بار توی چتشون احتمالاً باید بگن فارسی تایپ کن و یعنی ممکن انگلیسی بنویسه. خب یکی از جاهایی که میتونید از شر این جریان خلاصی دقیقاً همینجاست. یک بار فقط اینجا بهش میگید به فارسی به من پاسخ بده. از این به بعد تمام چتایی که انجام میدید بای دیفالت به صورت فارسی بهتون پاسخ میده و دیگه نیاز نیست هر بار تو چتتون بگید اینو به فارسی ترجمه کن یا مثلا اینی که جواب دادی و دوباره فارسی بنویس. یا مثلا یه مثال دیگه بزنم، شما میخواید یه خورده بهتون محاوره‌ای و دوستانه تر پاسخ بده. نوع نوشتارش رو میتونید اینجا بهش بگید به من مثلا دوستانه صحبت کن یا محاوره‌ای بهم پاسخ بده و از این قبیل موارد. یا مثلا اگر برای مقاله نوشتن دارید از چت جی پی تی استفاده میکنید، خب اینجا میتونید بهش بگید بر اساس تایپ مقاله‌ای که دارید کار میکنید بگید مثلا رسمی بنویس یا اینکه به صورت خبری بنویس و حالت‌های مختلف دیگه. قبل از اینکه بریم سراغ مثالای عملی‌تر، بذارید من اکانت خودم رو بیارم بالا. ببین به عنوان مثال این اکانتیه که من خودم دارم کار میکنم باش. چیزی که تو بخش توضیحات من براش نوشتم اینه که اسم من محمده، من ایران زندگی میکنم، زبانم فارسیه، یه چنل یوتیوب دارم که در زمینه آموزش AI و ابزارهای مختلف AI ویدیو میسازم و اسم چنل هم AI پرشین. این بخش توضیحیه که راجع به خودم داد. و حالا بخشی که به خود چت جی پی تی گفتم بهم چطوری خروجی بده، به این صورت نوشتم: به زبان فارسی پاسخ بده، اول از همه محاوره‌ای ساده و دوستانه پاسخ بده. یه چیزی که مثلا خیلی باهاش مشکل داشتم این بود که همیشه توی چتاش مثلا سلام و احوالپرسی میکرد، بهش گفتم نیاز نیست همیشه سلام کنی، یا مثلا از جملات تعاملی در پاسخ استفاده نکن و مستقیم برو سر اصل مطلب. دیگه نخواستم یه خورده کشش بده مطلبی که داره به عنوان پاسخ بهم میگه. برای جذابیت بیشتر از این تیکه کلاما میتونی استفاده کنی که حالا یه سری لغت دیگه بهش پیشنهاد دادم، گفتم به صورت رندوم مثلا میتونی از اینا استفاده کنی. الان من هر بار سوال کنم ازش دقیقاً به همین سبک بهم پاسخ میده. و یه سری چیزام بهش اضافه کردم، مثلا گفتم با خلاقیت پاسخ بده و از ایموجی هم توی مکالماتت استفاده کن. یه نکته ای رو همینجا بگم، چون ویدیو قبلی راجع به مموری داشتیم صحبت می‌کردیم،
ممکنه بعضیاتون براتون سوال شه که خب الان این فرقش با مموری چیه؟ اول اگر نمیدونی مموری چیه توی چت جی پی تی، ویدیوشو میذارم اینجا ببین، قسمت قبلیه راجع به قابلیت مموری چت جی پی تی صحبت کرد. ولی فرق بین کاستومایز و مموری چیه؟ مموری دقیقاً ریز جزئیات کارهای شما رو توی حافظه خودش نگه می‌داره. مثلا اگر شما یه الگوریتم خاصی برای پاسخ دادن دارید، مثلا من یه دونه اسکریپت ویدیو میخوام برام بنویسه بر اساس یه سری قوانین، این قوانین رو یه بار براش میگم و دیگه بر اساس همون همیشه بهم خروجی میده. این میشه ریز جزئیات چت من. ولی چیزایی که عمومی میخوام بگم، یعنی برای همه چت‌ها و کانورسیشن هایی که توی چت جی پی تی دارم میخوام تأثیر بذاره، میام اینجا میگم. پس شد چیزای عمومی بخش کاستومایز چت جی پی تی و چیزای ریز جزئی میره تو بخش مموری. البته که میتونید از این بخش هم استفاده کنید به عنوان بخش مموری، مثلا یه سری چیزا رو میتونید استفاده کنیدش. من قبل از اینکه قابلیت مموری بیاد، خیلی از چیزایی که تو مموری بود و اینجا استفاده میکردم. ولی خب بعد از اینکه مموری اومد، خیلی چیزای ریز جزئیات رو دیگه فرستادم توی مموری و کلیگویی ها رو آوردم توی بخش کاستومایز. اینجوری خیلی بهتر میتونه بهتون خروجی بده. حالا برگردیم به اون چت جی پی تی تستی که داشتیم و چند تا مثال اینجا با هم دیگه پیش بریم. من قبل از اینکه این دوتا بخش رو پر کنم، یه بار یه ریکوست میدیم به چت جی پی تی ببینیم خروجیش چیه و بعد تنظیمات هم دوباره همون سوال ازش میپرسم ببینیم حالا خروجیش چی شده که قشنگ تفاوتش رو بتونید احساس کنید. من بهش میگم برای یه ویدیو اینستاگرام یه دیسکریپشن برام بنویس که موضوع ویدیو هم آموزش چت جی پی تی. خب این دیسکریپشنیه که قبل از اینکه من تنظیماتم رو ست کنم بهم خروجی داد. حالا من میخوام یه خورده تغییرات روش اعمال کنم. میریم بخش کاستومایز چت جی پی تی، بخش توضیحات خودم رو به این شکل می‌نویسم. اسمم رو بهش گفتم و گفتم بهش یه اینستاگرام دارم که راجع به هوش مصنوعی محتوا می‌سازم و توی ایران زندگی می‌کنم. تا اینجا فعلا کافیه. حالا نوع خروجی که من از چت جی پی تی می‌خوام رو باید براش تعریف کنم. اول از همه بهش گفتم فارسی بنویس، بعد اصطلاحات انگلیسی رو حتما انگلیسی بنویس. بهش گفتم بسیار دوستانه و صمیمی و هیجانی بنویس و اینکه تمام متن رو از طرف من بنویس و با معرفی خودم در ابتدا شروع کن. اینو براش سیو می‌کنم. حالا مجدد همین درخواست قبلی که براش نوشتیم رو توی یه چت جدید براش می‌نویسم. ببینیم خروجیمون چقدر فرق می‌کنه. از همین شروع کار دقیقاً تفاوت کاملا مشخصه. بهش گفتم صمیمی و دوستانه بنویس، سلام رفقا رو ابتدای کار نوشت و بعدش هم بهش گفتم خودم رو معرفی کن و از طرف من همه متن رو بنویس و دقیقاً همین کارو کرده. نوشته محمدم و اینجا قراره با هم بریم سراغ یکی از جذاب‌ترین ابزارهای هوش مصنوعی یعنی چت جی پی تی. و در ادامه کپشن رو هم به همون حالتی که من بهش گفتم بهم خروجی داده. یعنی با این کار بخش زیادی از ادیتامون دیگه حذف میشه و هی نیازی نیست دوباره هی توی چت بهش بگیم این بخشو ادیت کن اون بخشو ادیت کن. یه بار کل تایپی که ما نیاز داریم رو براش تعریف میکنیم و از این به بعد دیگه بر اساس همون تایپ بهمون خروجی میده. یا مثلا یه مثال دیگه میزنم. مثلا من میگم یه فروشگاه اینترنتی دارم که محصولات الکترونیکی میفروشم. اسم فروشگاهم الکترو محمده، همینجوری الکی، و بهش میگم فروشگاه هم با وردپرس طراحی شده. همین. حالا تو بخش سفارش سازی خروجی چت جی پی تی اول از همه مثل همیشه می‌نویسم فارسی بنویس و در ادامه بهش میگم محتوا رو به صورت تخصصی راجع به کالای الکترونیکی بنویس، محتوا رو برای فروشگاه اینترنتی و برای جذب مشتری بنویس. سعی کن در متن اعتماد مشتری رو جلب کنی. مثلا منی که فروشگاه دارم میخوام برای کالاهام یه متنی مثلا بنویسم، برای فلان کالا میخوام متن بنویسم، متن رو میخوام روش این موارد رعایت بشه یا حالا موارد بیشتری که توی فروش حالا مهمه که من خیلی راجعش دانش ندارم. مثلا من اینو سیوش میکنم و بریم توی چت جدید بگیم یه متن معرفی برای کالای پوکو ایکس 3 نیاز دارم که حالا مثلا گوشی باشه. حتی بهش نمیگم گوشی، خودش اینو متوجه میشه دیگه. مثلا اگه بهش نمیگفتیم کالای الکترونیکی، ممکنه هر بار یه برندیو میگی بره توی تمام کالا سرچ کنه و خب یه کالایی بیاره که بی ربطه. ولی وقتی فوکوس بهش میدید که دسته‌بندی الکترونیکیه، خب اینجوری باز تمرکزش روی کالای الکترونیکیه و کلا داستان فرق میکنه. خب همین متن میفرستیم ببینیم خروجی بهمون چی میده. شروعش رو دقیقاً با یه متن خیلی قدرتمند مثلا نوشته که داره تعریف پوکو ایکس 3 میکنه و بعدش هم اومده ویژگی‌های برجسته پوکو ایکس 3 رو گفته، یعنی تنها نکاتی که فکر میکنه برای کاربر مهمتره تا بتونه مثلا اعتمادش رو جلب کنه. و در انتها هم توی متنش حواسش بوده که اسم فروشگاه ما رو بیاره. الان ببین اینجا نوشته با خرید این گوشی از فروشگاه الکترو محمد، این اسمو حواسش بوده که بیاره. و یه جمله هم در ادامه گفته که میتونید مطمئن باشید که محصولی با کیفیت و اصلی در اختیار دارید. و راجع به خدمات پشتیبانی و غیره هم در ادامه تو متنش نوشته که خب این بر اساس اون توضیح اولیه‌ای که ما بهش دادیم این خروجی رو به ما داده که حالا هر جوری که شما خودتون نیاز دارید میتونید کاستومایز کنید توی شغل‌های مختلف. فقط فروشگاه و فقط تولید محتوا نیست، توی شغل‌های مختلف که شما دارین از هوش مصنوعی استفاده می‌کنید میتونید برای خودتون کاستومایزش کنید. مثلا یه کار خیلی جالبی که میتونی انجام بدی، فرض کن داری زبان آلمانی یاد میگیری، اینو میتونی توی اون بخش کاستومایزش بنویسی که من دارم زبان آلمانی رو یاد میگیرم و مبتدی‌ام یا حالا هر لولی که هستید، و تو بخش نوع خروجیش هم بهش بگید هر بار که خروجی بهم میدی
یه چند تا کلمه هم معادل آلمانیشو بهم بگو. همینجوری تفننی که داری از چت جی پی تی استفاده می‌کنی، عملاً چند تا کلمه آلمانی هم مثلا گوشه چت برات میاره معادل همون چیزی که برات نوشته. اینطوری یه خورده آلمانیت هم شاید مثلا زودتر یاد گرفتی یا حداقل لغت‌های آلمانی رو سریع‌تر یاد گرفتی. یا مثلا میخواد یه لحن شوخ طبانه‌ای داشته باشه، مثلا بذارید من همین حالت فروشگاهی که براتون نوشتم و بریم سفارشی سازی کنیم که یه خورده شوخ طبانه بهمون خروجی بده. مثلا پایین این بخش میام مینویسم در تمام مکالماتت از لحن شوخ طبع و طنز استفاده کن. اینو ما الان استفاده کنیم، سیو کنیم، احتمالاً برای این متن کالا یه متن عجیب غریب فان بهمون بده. حالا یه تست می‌کنیم ببینیم چی میشه. همین متن رو من کپی میگیرم. خب ببین قبل اینکه اون کامل بشه، من بخش اولش خوندم جالب نوشته، واقعا شوخ طبعی توش استفاده کرده. حالا نه خیلی فان ولی استفاده کرده. ببین میگه پوکو استری یه گوشی هوشمنده که وقتی اسمش رو میشنوی شاید فکر کنی یه مسابقه رالی تو جیبت داری. این یه خورده جذاب و شوخ طبع نوشته اینو. یا انتهای این جمله نوشته با عملکردش دهن همه رو باز بذاره. این یه خورده فان صحبت کردن توش قاطی شده که این سبکی شده. یا مثلا این بخش رو ببین، دوربین چارگانه این گوشی با لنز اصلی فلان فلان بهت اجازه میده که عکسایی رو بگیری که حتی عکاسای حرفه‌ای هم بهشون حسودی کنن. اینم واقعا جمله فانی بود، خیلی جذاب. من خودم الان اینا رو تازه دارم تست میکنم، واقعا این خروجیش الان خیلی جالب بود. برای فروشگاه واقعا این کار خیلی خفنی میتونه باشه. یا مثلا یه کار دیگه که میتونه انجام بدی، هوش مصنوعی گاهی وقتا خیلی زیاد مینویسه. من خودم این کارو انجام دادم توی اکانت خودم و بهش گفتم مثلا کوتاه، مختصر و مفید بنویس. یا مثلا اگر برنامه‌نویسی یا داری یاد میگیری برنامه‌نویسی و اینو میتونی به هوش مصنوعی هم بگی و اگر از این به بعد هر کدی مثلا بخوای میتونی بهش بگی تک به تک خطا رو مثلا به توضیح بده. اینو دیگه هر بار نمیخواد تو چت تکرار کنی. یه بار تو بخش خروجی میگی من کد نویس مثلا تازه کارم و خروجی رو بهم تک به تک خط به خط توضیح بده که اینا کاربردشون چیه. و دیگه از این به بعد شما هر نوع چتی توی چت جی پی تی داشته باشید که راجع به کد نویسیتون باشه، براتون خط به خط توضیح میده با جزئیات و این برای بخش آموزش توی حالا بخش‌های مختلف میتونه خیلی خیلی کمکتون کنه. به همین راحتی میتونین چت جی پی تی رو برای خودتون شخصی سازی کنین و یه عالمه کارتون رو جلو ببرید. این بخش کاستومایز چت جی پی تی و مموری که توی قسمت قبلی بهتون توضیح دادم، این دو تا بخش رو اگر کامل کنید واقعا میشه مثل یه دستیار هوشمند کنارتون و دقیقاً همون چیزی رو بهتون خروجی میده که شما نیاز دارید. اگه از این قسمت خوشتون اومد یه لایک و ساب و این داستانام بزنین. دوست داشتین ویدیو بعدی رو میذارم اینجا چک کنین. اگه سوالی هم دارین کامنت کنید، حتما هستم جواب میدم. خدا نگهدار.